سلام و درود، وقت بخیر، خوش اومدید به ویدیو جدید از کانال خودتون. تو این ویدیو میخوایم راجع به پیکسل تپ صحبت بکنیم، اینکه چجوری شما میتونید توکنتون رو کلیم بکنید، توکن بعد چه اساسی به شما داده میشه، چه تعداد داده میشه، چه کسایی واجد شرایطش هستن و اینکه چجوری شما میتونید ویدرال کنید، یعنی در واقع برداشت کنید، اصلا میتونید برداشت بکنید یا نه، کارمزدتون چقدره. پس ویدیو طولانیه، حتما تو همراه من باشید اگر میخواید یه کسب درآمدی از طریق پیکسل تپ داشته باشید. و همونطور که میدونید لیست شده، توکنش ارزش شده، بازی ولی بسته نشده. من لینک بازی رو براتون میذارم، لینک پیکسل تپ رو توی دیسکریپشن براتون میذارم. اگر تازه وارد شدین یا قبلا وارد نشدین میتونید هم الان استارت بزنید، پیکسل تپ رو بازی بکنید و تسکاش رو انجام بدید. این از این. خب توی وهله اول، حالا من قسمت ریوارد رو ببینید، اینجا همه قسمت ریوارد همچنان پابرجاست، قسمت فایت پابرجاست و شما میتونید توی بخش‌های مختلف فعالیت داشته باشید. برای به دست آوردن توکن پیکسیفای اول باید پیکسیفای ECR یا کلیم رو بزنید که این پایین هست. یه تایمر داره نمیشه کلیم، این مثلا یه میزان ساعت، یه میزان دقیقه. نکست استپ رو که بزنید اینجا براتون تعیین میکنه که چقدر شما پیکسیفای دریافت کردید. حالا اینکه چقدر هست و چه تعداد هست کاملا وابسته به اون میزان کاری که شما انجام دادید یا اون چیزهایی که پارامتر بوده برای پیکسیفای که بهتون توکن بده. حالا من در ادامه راجبش صحبت میکنم. میخوام بریم سراغ داکیومنتی که خود پیکسل تپ منتشر کرده و گفته بر چه اساسی به شما توکن خواهد داد. و این قابل توجه خیلی از دوستانی که الان میاد اینجا ببینن صفره، مثلا من لولم 7 بوده چرا صفره، یا مثلا من کلی رفیق دعوت کردم چرا با صفره. این یه بحثیه که الان توی کامیونیتی هست، تو توییتر خیلی داغه، خیلی ها اینجا پیکسیفایشون صفره. منتها خب میگم من اکانتمو از دست دادم و اینجا تعجبم نمی‌کنم که چرا صفر پیکسیفای من، می‌خواد اینجا لولم 1 ریفرال ندارم و داشتم اکانتم خیلی وضعیت خیلی خوبی داشت، ولی خب متاسفانه از دستش دادم و اون اکانتم پاک شد. خب بریم سراغ داکیومنت خود پیکسل تپ، اینکه چه کسانی واجد شرایط هستن، چه کسانی چه تعداد پیکسل دریافت میکنن و در ادامه چه اتفاقی میفته و شما چجوری میتونید دوباره پیکسیفای رو دریافت بکنید، توکنش رو. حالا داخل کامنت ها بنویسید که چه تعداد دراپ برای شما اتفاق افتاده، چه تعداد توکن پیکسیفای رو توی داشبوردتون دیدید و توی مینی اپتون دیدید توی تلگرام، چند هزار تا بوده، چند تا بوده، و بگین که چند وقته دارین استارت میزنین پیکسل تپ رو، استارت زدین در واقع پیکسل تپ رو. خب این که اینجا دارید میبینید داکیومنت خود پیکسل تپ هست. من سفر کامل بزرگ کردم برای دوستانی که بتونن کامل بخونن و من حالا همه رو براتون ترجمه میکنم. اینجا کامل راجع به دراپ پیکسیفای یا پیکسل تپ صحبت شده و ما حالا به این ابتداییاتش مقدمش کاری نداریم. آنچنان راجع به اینکه چجوری توکن شده و چجوری ادامه پیدا کرد و اینا صحبت شده. important information، اطلاعات مهم برای پیکسل تپ، داشبورد و کسایی که در داشبورد شرکت کردن. میدونید که یه سری کوست داشت. یکی از کوست ها این بود که شما برید توی داشبورد ساین این بکنید، یا اکانت بسازید و کسانی که رفتن این کارو کردن خب قاعدتاً میدونید که شامل ایردراپ میشن. تمام شرکت کنندگان پیکسل تپ و داشبورد در 18 جولای به این ساعت ایردراپشون رو به شکل یک NFT یونیک دریافت میکنن توی فرم یونیک یک NFT. خب قوانین دریافت NFT در پیکسل تپ: اگر لول 1 باشید NFT کامن میگیرید، اگر لول 2 تا 4 باشید NFT آن کامن میگیرید. دوستانی که در این 2 تا لول هستن، در 2 تا سطح هستن، 1 تا 4، فعلا چیزی شامل حالشون نمیشه. این از این. لول 5 تا 7 NFT ریر میگیره، لول 8 تا 9 NFT اپیک میگیره و لول 10 NFT لژندری میگیره. چرا من اینا رو دارم براتون هایلایت میکنم؟ چون اینجا این پایین بهتون میگه که این افراد، این سه دسته دقیقاً چه تعداد توکن دریافت میکنن. این خیلی مهمه دوستان، حتما توجه داشته باشید. یه نکته هم بگم، من خب اینم باید اعلام بکنم بهتون، خارج از این که 75 میلیون پلیر رو اینجا اعلام کرده پیکسیفای و
قرار 5 میلیارد توکن رو بین 75 میلیون پلیر تقسیم بکنه، اینم باید در نظر بگیرید که خب همه قرار نیست توکن رو دریافت بکنن. و نکته بعدی اینه که من با این حال ساده کامل ترجمه میکنم این خط و خطوط رو، احتمال رو میدم باز دوستانی متوجه نشم من چی دارم میگم. من لینک این داکیومنت رو توی دیسکریپشن میذارم، میتونید از گوگل ترنسلیت هم استفاده بکنید، متن کامل رو کپی بکنید ببرید توی گوگل ترنسلیت و حالا دست و پا شکسته در هر صورت باز هم بهتون میگه که چجوریه و همزمان میتونید هم ویدیو رو ببینید هم از روی متن گوگل ترنسلیت بخونید و ببینید دقیقا من چی دارم بهتون توضیح میدم. Rules for receiving NFTs on dashboard. خب قوانینی که شما به واسطش میتونید NFT ها رو در داشبورد به دست بیارید. The number of bots and their cumulative level. تعداد بات ها و لولی که به دست آوردید. Completing quests on demo یا demo playground. کوست هایی رو که توی دمو پلیگراوند انجام دادید. این بات ها همون بات هایی هستن که داخل بازی هم و هر چقدر سطحشون باشه. حالا اینا میشه چی؟ میشه روز هایی که شما میتونید، قوانینی که شما میتونید به واسطش یا پارامترهایی که در داشبورد میتونید NFT به دست بیارید. These early adopters NFTs will provide rewards within the Pixelverse ecosystem. NFTs will be available to claim exactly 1 week later on July 25th. 25 جولای دوستانی که این شرایط رو دارن NFT براشون پروواید میشه، قابلیت دریافتش دارن. این یعنی چی؟ یعنی تقریبا 6 روز دیگه. خب 10% پیکسیفای که میدونید همون توکن پیکسل ورسه. حالا چی گفته؟ نگه دارنده های ریر، اپیک و لژندری، همینایی که بالا براتون هایلایت کردم، NFT هاشون به سرعت ریسیف میشه و 10% توتال سپلای کل توکن ها. خب توتال سپلای چی میشه؟ میشه میزان کلی توکن هایی که در بازار میخواد ارائه داده بشه توسط پیکسل تب که 5 میلیارده اگه درست بگم. توی کوین مارکت اینجا زده چقدر؟ بله 5 میلیارد توتال سپلای داریم ما اینجا و دارندگان و هولدرای لژندری، ریر و اپیک 10% این 5 میلیارد رو شامل میشن. 500 میلیون از دارندگان این کارت ها شیر میشه پیکسیفای و بهشون داده میشه. یعنی این 500 میلیون تو این 3 دسته تقسیم میشه دیگه. یعنی اینجوری نیست که هر کسی مثلا مشخص نیست دقیقاً چه میزان شیر رو قرار داشته باشه پیکسل تب. اینجا میگه yes you read that right. بله درست خوندید. Pixify airdrop will make available to our incredible community up to 10% of the total supply of Pixify as a massive thank you for the early support on this incredible journey. میگه بله درست شنیدید، این 10% توتال سپلای که بهتون گفتم به تمام کسانی داده میشه که توی این کامیونیتی پشتیبانی ابتدایی رو انجام دادن و با ما توی این مسیر خارق‌العاده همراه بودن. توی این روز، یعنی امروز 18 ژولای که میشه دیروز، TGE یا توکن جنریشن ایونت و همون ایونت ارائه توکن قابلیت در واقع چکش رو داره توسط شما و میبینید که شما چقدر تونستید توی پیکسل ورس تو اکوسیستمش کار بکنید و چقدر واجد شرایط برای دریافت توکنش بودید. خب اونا 10% بودن، حالا 20% پیکسیفای میره برای کیا؟ In addition to the 10% airdrop, an addition 20% of the Pixify supply will be rewarded to users in order to bootstrap and incentivize the use of Pixel Chain. این کسایی که از Pixel Chain استفاده کردن، یعنی 30% Pixify supply میاد برای این یوزرهایی که از پیکسل چین استفاده کردن. و حالا این پیکسل چین هم یه قابلیتی بوده که من راستیتش زیاد در جریانش نبودم، اما گویا حین در واقع لانچ پیکسل ورس یکی از بخشایی بوده مثل داشبورد که شما میتونید ازش استفاده بکنید و اینم به خاطر پروموت پیکسل چینه که گویا میخوان
نتورک خودشون بکنن، یعنی بلاک چین خودشون باشه پیکسل چین، و روی شبکه پیکسل چین دیگه بخوان ران بکنن از این به بعد. حالا هنوز معلوم نیست کی، ولی 30% سوپلای که میشه 1.5 میلیارد به این پلیرها داده میشه. فقط اینو بگم که یه موقع اشتباه متوجه نشید. ببینید 30% فقط به اون افراد داده نمیشه، به افرادی که اون 10% ابتدایی رو شامل شدن، یعنی کارت‌های اپیک و لژندری و فلان رو دارن. حالا اگر اومده باشن تو پیکسل چین هم باشن 20% هم بهشون اضافه میشه. First Quest Based Airdrop. خب امروز شما پیکسیفای توکن رو با گسلس مکانیکس، یعنی چی؟ یعنی بدون کارمزد میتونید دریافت بکنید. داشبوردتون رو ویزیت بکنید، پیکسل تب مینی اپتون رو برید داخلش، همون کاری که ما اول ویدیو انجام دادیم، و توکنتون رو کلیم بکنید بر اساس اون دستورالعمل هایی که داده شده در هوم پیج. و همچنین using your preferred Web3 wallet deposit address، از والت Web3 تون باید استفاده بکنید برای دیپوزیت کردن. برای دیپوزیت کردن از والتی استفاده کنید که Web3 باشه. که خب از متاماسک میتونید استفاده بکنید. خب متاماسک هم شما میتونید به عنوان یک ادآن رو مرورگرتون داشته باشید. ببینید من اینجا سرچ میکنم متاماسک اکستنشن، سریعا اون چیزی که برای کروم هست میاره، حتی خود سایتش رو هم میاره. اینجا وارد سایت کروم میشید، بخش اکستنشن ها و اد تو کروم رو اینجا میزنید، وارد میشه، میاد این قسمت و یه پسورد شما تعیین میکنید براش و به این شکل والت متاماسکتون فعال میشه. شما میتونید داشبوردتون رو متصل کنید به متاماسکتون و یه آدرس والت اینجا دارید پایین اکانت، اینه دقیقاً. ببینید اینجاست. اینو کپی میکنید میبرید داخل پیکسل تب رباتش توی بخش کیف پول. توی بخش کیف پول خب همونطور که میبینید من بالاخره تونستم داشبورد رو باز بکنم و اینجا بخش‌های مختلفی وجود داره. اینکه شما چجوری میتونید اون فرآیند متاماسک هم انجام بدید به این شکله. ببینید ما اینجا بخش استیکینگ داریم، متاماسک داره، کانکت والت داره، بای بیت داره، اوکی ایکس داره که ما متاماسک رو میزنیم، همون چیزی که بهتون گفتم. نکست رو میزنیم، بعد کانفرم میکنیم و ساین رو میزنیم، اپروو میکنیم. خب اپروو رو بزنیم یه بار دیگه. خب سویچ نتورک رو بزنیم. اینجوری متاماسک وصل میشه به ربات شما، به پیکسل تب شما. اینکه شما چجوری میتونید تبدیلش کنید به پول کیف پول هم ببینید من چون اینجا 0 دارم پیکس و پیکس من 0، باید بیاید توی بخش استیکینگ. حالا خارج از اینکه این تسکا رو انجام بدید و ادامه هم میتونید بدید این مسیر رو، بیاید توی بخش استیکینگ. یه بار دیگه میگم این داشبورد در واقع پیکسل ورس هست، یعنی شما باید برید وارد یک لینکی بشید که توی دیسکریپشن هست و بعد از اینکه ساین این کردید یه چنین چیزی رو میبینید. میاد توی بخش استیک میگید آقا من 25% 50% یا همه پیکسم رو پیکسیفایم رو میخوام استیک کنم. استیک رو که بزنید متاماسک شما ران میشه میاد بالا و اینجا شما میتونید استیکتون رو در واقع انجام بدید. میاد توی متاماسکتون و اگر که والتتون رو وصل کرده باشید اینجا کاملا مشخصه که وصل شده والتتون. مثلا ببینید الان والتی که من متصل کردم اینجا کاملا معلومه، آدرس هم داره و شما میتونید والت جدید هم وصل بکنید. بعد از اینکه کلیم کردی توکن شما به شکل مستقیم ترانسفر میشه توی استیکینگ سیستم. یعنی چی؟ توی سیستم نگهداری توکن شما نگه داشته میشه. این به این معنیه که شما نیاز نیست چیزی پرداخت بکنید تا توکنتون رو استیک کنید. قبلا راجع به استیک کردن صحبت کردم. ببینید تمام اینها فقط حالت معرفی داره و هیچ به قول بخوایم لفظی بگیم فاینانشال ادوایسی نیست، یعنی که ما توصیه‌ای به شما نمی‌کنیم، فقط صرفا حالت معرفی داره. استیک کردن یعنی که شما این میزان مثلا توکن دارید یا ارز دیجیتال دارید، اینو می‌خواید نگه دارید و ازش سود بگیرید، باید برید استیکش کنید توی والتتون.
و میگه به شما اجازه میده که ریوارد هم دریافت بکنید از رفل سیستم، NFT، پیکسیفای توکن و بقیه asset هایی که توی گیم هستن اگر که این کار رو انجام بدید. یوزرها این خیلی مهمه، یوزرها 1 هفته وقت دارن که ایردراپشون رو کلیم کنن و به دست بیارن داخل مینی اپ تلگرام و داشبورد. اگر این کار رو نکنن توکن برمیگرده توی استخر کامیونیتی و حالا مثلا شما 1000 تا ممکنه پیکسیفای داشته باشید، همون 1000 تا برمیگرده 0 میشه و دیگه نمیتونید دریافتش بکنید. پس 1 هفته وقت دارید تا توکناتون رو کلیم بکنید، برید داخل مینی اپ، برید داخل داشبورد. من لینک داشبوردم براتون توی دیسکریپشن میذارم که واردش بشید. اینجا بازیه بحث مهمه. میگه اگر که یک یوزری سعی کنه تصمیم بگیره که بخواد ایردراپ خودش رو تو روز اول ویدرا کنه، یعنی چی؟ یعنی برداشت کنه، اون یوزر فقط 10% پیکسیفای خودش رو میتونه برداشت بکنه و بقیه اون 90% ریسایکل میشه میره دوباره توی استخر پیکسیفای. خب شاید تعجب کنید بگید آقا یعنی چی؟ من میخوام روز اول پولمو به دست بیارم، میخوام تبدیلش کنم به پول، مثلا 10,000 تا فکر کنم مثلا پیکسیفای دارم، الان قیمتش هم فکر کنم $2,000 باشه، فکر کنم 2,000 تتر اگه درست بگم. خب من میخوام اینو ویدرا کنم، میخوام برداشت کنم. خب چرا 10% به من میدی؟ 90% دوباره میبری تو کامیونیتی. خب اون مثلا توکن من مگه نیست؟ چرا 10%؟ مثلا اگر 10,000 تا باشه فقط 1000 تاشو بهتون میده اگر بخواید همون روز اول برداشتش کنید و ببریدش به پول واقعی تبدیلش کنید. این یک علت داره، حالا پایینش هم اینجا تقریبا توضیح داده. روز اول وقتی لانچ میشه یک پروژه این شکلی و البته توکنش لانچ میشه و بعد لیست میشه، خیلی ها ممکنه هجوم ببرن و بخوان بفروشن، توکناشون رو بفروشن و اینجوری قیمت اون توکن ناگهان سقوط میکنه. یعنی اگر که همون $2,000 هست یا اون میشه مثلا $2,000,000، اینجوری قیمتش فوق‌العاده میشکنه و میاد پایین. خب حالا پیکسل ورس داره اینجا زرنگی به خرج میده، میگه آقا روز اول من نمیذارم همه توکنتو بفروشی، 10% تازه 90%ش هم ریسایکل میکنم برمیگردونم توی استخر کامیونیتی و دیگه هم دسترسی بهش نداری، مگر اینکه خب دست بهش نزنی، برداشت نکنی تو روز اول، بذاری استیک بشه که همزمان این کارو بکنی بهت ریوارد هم میدم. حالا من یه چیزی داره، یه حسی بهم داره میگه که احتمالاً همستر هم این کار خواهد کرد برای اینکه قیمتش نشکنه یهو سقوط قیمتی نداشته باشه. نازکوین این کارو قاعدتا نکرد دیگه. حالا بقیه یاد گرفتن اون مسیر رو، اون جاده‌ای که نازکوین رفته و دارن یه جورایی درست شده ترش رو برای خودشون ترسیم میکنن و میرن جلو. حالا میگه همونطور که زمان میگذره، به جای اینکه زمانتون رو بخواید سرمایه گذاری کنین، یوزرها و کاربرها قابلیت دریافت 90% دیگه ایردراپ رو با ادامه دادن بازی در پیکسل تپ و بقیه پیکسل ورس مولتی ورسز محصولات پیکسل ورس مولتی ورس رو دارن. یعنی اگر شما جزء این نفرات نبودید، این 10%، این 20% کسایی که دریافت کردن، اون 10% الان 10% رو مثل اینکه تارگت قرار داده دیگه، 90% باقی مونده ایردراپ میشه ادامه دادن به بازی پیکسل تپ. پیکسل تپ رو ادامه بدید، بازی بکنید و باقی محصولات پیکسل ورس مولتی ورسز رو، مولتی ورس البته، با یه سری اکشن های مشخص شده توی پیکسل چین که راجعش هم صحبت کردیم. پیکسل چین همون بخشیه که خود پیکسل ورس معرفی کرد داخل مینی اپ خودش و احتمالاً میخواد بلاک چین خودش رو ران بکنه و دیگه روی اتریوم نباشه مثلا. این احتمالاً با افزایش یوزرش اتفاق میفته. و در نهایت اینجا راجع به بتل ها صحبت کرده، بتل پس صحبت کرده که توی وب 2 گیم ها یا بازی های وب 2 و بقیه یوتیلیتی هایی که محصولات پیکسل ورس قرار داشته باشن صحبت میکنه و من هنوز کامل اینجا متوجه نشدم که ببینید خب اگر یه نفر بخواد ویدرا کنه و برداشت بکنه امروز نمیتونه، فردا میتونه، چیه سیستمش؟ یا من اینجا چیزی نوشته شده و بهش اشاره نکردم و جا یا سیستم چیز دیگه است، بعدن اتونا خودشون میخوان معرفی کنن. اینجا
توضیح داده که چه فشاری رو میاره یوزرهای لو ولیو. حالا این اشاره لو ولیو برای من خیلی عجیبه، به کاربران کم ارزش که نوشته کسانی که بخشی از کامیونیتی پیکسلورز نبودن و علاقه‌ای به دریافت اسطهای گیم یا ساپورت کردن تون L2 نتورک نداشتن. این لفظه برای من یه ذره عجیبه، به کار بردن این لفظه برای من خیلی عجیبه. حالا برای شما عجیب هست این که مثلا یه پروژه این شکلی بیاد بگی که آقا من نمیذارم که یوزرهای کم ارزش بیان فشار وارد سیستم ما بکنن و توی یک مدت زمان کوتاه با رفتاری که انجام میدن، همون فروش در لحظه روز اوله، بیان کامیونیتی پیکسل رو تحت تاثیر قرار بدن. حالا میتونست از این واژه یه جور دیگه استفاده کنه ها، ولی این دیگه خیلی عجیب بود برای من. راجع به این که کی شما میتونید ویدرا کنید و برداشت بکنید نگفته، چیزی نگفته. گفته اون 90% باقی مونده میتونن ادامه بدن و بازی رو داشته باشن. حالا من کلیات رو بهتون گفتم، هم الان برید داخل بات کلیم رو داشته باشید، اگر نداشتید بازی رو ادامه بدید، لینکش توی دیسکریپشن هست، میتونید ازش درآمدزایی داشته باشید. استارت خورده درآمدزاییش، مخصوصا کسایی که روزهای اول با ما همراه بودن و استارتش زدن و خوش شانس بودن تونستن میزان زیادی توکن به دست بیارن. داخل کامنت ها بنویسید که چه تعداد پیکسیفای به شما داده. ممنون میشم که این کار رو انجام میدید. دمتون گرم که حمایت میکنید. هستید. میبینمتون دوباره تا دیدار دیگر. فعلا امیر امیره.